ویدیوی خرید 206 رو که دیدید، این ماشین کلی نقص ایراد داشت روز خریدش و امروز قراره که تو این ویدیو همه کارهای این ماشین رو انجام بدیم و این 206 رو تبدیل کنیم به یک 206 آلبالوی خوشگل و مامانی. ولی قبل از اینکه این 206 رو بخوایم تعمیر کنیم، میدونه بعد چیکار کنیم؟ بعد ببریمش توی تعمیرگاه. آفرین، باید بریم حسابی بهش برسیم. پوریا جان، من میشینم پشت فرمون میبرم، تو میخوای از بیرون باش دیگه. نه خیر عزیزم. آره دیگه، چون بعد هول داد ماشینا. من بچگی دوست داشتم 206 ببرم. باتری نداره، بعد هول داد. جدی داری میگی؟ تو میشینی پشت فرمون یا من میشینم، تو میشین، من هول بدم. خیلی دهنت سرویسه. دیگه چیکار کنم؟ ولی وایسا بچه‌ها، برید اینجا نگاه کنید. پوریا بار اوله که این 206 رو داره میبینه. آره. نظرت راجع به این 206 چیه؟ بیاین کلیدو بگیر. تو این چند وقت تمام نوستالژیای من داره زنده میشه. اون از اون پرایده، اینم از این. اصلا اومدم ایران انگار. جالبیش هم به اینه که من ماشینامو کنار نمایشگاه امید گذاشتم. دلیلش هم اینه که امید 3 بار بهم گفت این ماشینا رو نیاری تو نمایشگاه، ما معمولا ماشین زیر 100,000 تایی نداریم. خب پوریا، برو بشین پشت فرمون. بریم پسر. آقا برای اینکه پوریا تو این ماشین جا بشه، ما کلا به نظرم بهتره که صندلی جلو رو حذف کرد. مثلا پوریا مستقیم بشینه صندلی عقب. من کسی نمیتونه بابا. نگاه کن، قد و قامتو نگاه کن. بعدم سخته دیگه. تو بعد نگاه کنید بچه‌ها، این پشت مثلا تهش یه بچه 1 ساله بخواد بشینه. یه سوال، شیشه این چجوری میاد پایین؟ باتری نداره. شیشه‌ش هم باتری نداره ماشین. استارت بزنم؟ استارت بزن ولی باتری نداره. وقتی باتری نداره تو شیشه رو چجوری می‌خوای پایین؟ حکمتی شو. بزن باتری رو بزن. پوری فقط حواست باشه نزنی به چی. الان تو هول بدی استارت میتونه بخوره؟ نه میتونه، دنده 2 بذاری میتونه ولی فایده نداره. خاموشه. بعد یه نکته دیگه بچه‌ها، ما الان میتونیم باتری رو باتری کنیم که ماشین 1 بار روشن بشه، بعد ببریمش داخل تعمیرگاه. ولی یه مشکلی که وجود داره اینه که ما توی کشور آلمانیم و قوانین اروپا رو که میدونید، ماشین ما پلاک نداره و برای اینکه ببریمش توی تعمیرگاه بعد از این خیابون رد بشیم. اینجا یه خیابون اصلیه و اگه من این ماشین رو از اینجایی که میبینید تکونش بدم بیارمش توی خیابون و باهاش رانندگی کنم، حالا اگه کسی زنگ بزنه به پلیس یا عکس و ویدیو ازمون بگیره، میتونه ازمون شکایت کنه، یا اگه پلیس از اینجا رد بشه دهن من سرویسه، پول 10 تا از این ماشین رو بعد بدم جریمه. واسه همین این ریسکو نمی‌کنیم. ببین ایرانی‌ها میان اروپا بچه سوسول میشن، قبول داری؟ لوس. الان منم لوس و سوسول شدم. بیا آقا سوسول، بیا هول بده که ببریمش. لیتس گو. خب آقا ما بریم برای هول دادن زیبا. بده چپ، بده چپ. چت سنگینه. پوری میخوای بیام؟ برو تو میتونی پسر. مهران این بازی کن. خب گوسفند پیاده شو، تو هم هول بده. میگم چقدر سواریش خوبه. خوشم اومد. بده چپ نرو تو دیوار. واسش نیست. آقا حواسم، برو دارم گاز میدم. اوه یس. اوکی رسیدیم. یس. یه ماشین خودش داره میره. موفق شدیم. ولی به زور. گرمه توش. اوکی رسیدیم. گاز بر. پوریا خبر خوش اینه که بالاخره رسیدیم و خبر بدم اینه که باید بذاریمش اونجا. اونجا یه سرباله کوچولو. پوریا حواست باشه نیفته تو چاله. بده چپ. خوبه. استاپ و یس موفق شدیم. ماشین رو آوردیم تو تعمیرگاه. یعنی پوریا نه وایسا یه چیزی من به شما نشون بدم. پوریا چیو این چی برون بر؟ نه خداییش برون بر. آره قشنگه برون بر. بچه‌ها خداییش نگاه کنید. پوریا پشت فرمون بوده. استانداردهای جهانی یه سال این گاراژ. من هول دادم، تو چرا عرق کردی؟ بابا تو بخار سونا. ببین نه خداییش من عرق نکردم. منی که هول دادم. تو سونا. آره خیلی اذیت شدی. بعد هول میدادی مثلا. هوای چند وقت بود؟ هوا چند درجه است امروز؟ 35 درجه. 35. خب اینو در بیار این کاپشن لعنتی رو. خب که عرق نکنی. خب چیکارش کنی؟ نمیدونم. به اینجوری هم میشه روغن عوض ولی اذیت میشیم. بشین پشتش. تو ببرمش این وقت. بابا تو الان میزنی میندازیش تو این گودا. صاف باشه فرمان. کفشم سر میخوره. اوکی وایسا بسه. اوه ترمزش نمیگیره. آره خوبه. اوکی استاپ ترمز. آخرش راحت شدیم. مرحله اول با موفقیت انجام شد. ماشین رو آوردیم تو تعمیرگاه. نه بچه‌ها ماشین رو ببریم بالا. دستی رو نکشیدی؟ شوخی میکنی. یعنی یه صدایی اومد. بچه‌ها این جک 35,000 یورو پولشه. بعد یه جک خیلی مخصوصیه. مثلا جکیه که حتی اگه بخوای مثلا لاستیکا رو عوض کنی، ماشین رو میتونی یه ذره بیاری عقب‌تر، بعد اینم مجددا میاد بالا. اینم که بیاد بالا میره کف ماشین و لاستیک رو راحت میتونی عوض کنی. خیلی مجزا. بسه دیگه. بابا بسه. این ماشین چقدر رفت بالا خودش. پوری میتونی بیاریش پایین؟ واسه نگاه کن. آره اینو بعد نگه داری. دکمه پایینو که میزنه اول میره بالا بعد میاد پایین. ببین 2 تا دام داره، یکی چپ یکی راست. بابا دستتو بردار. اول اصلا این که رو اینه. لوک. کاجی اینو خرابش کردیم. به خدا خرابش کردیم. گند زدیم.
اگه فکر کردید که این ویدیو تمام شده کاملا اشتباه فکر کردید. ما ویدیومون تازه شروع شده و قراره که الان یه ضبط جدید روی ماشین خوشگل ما نصب کنیم. بچه‌ها من بهتون قول میدم که بعد از سوار کردن این ضبط لول ماشین ما 10 لول میره بالاتر. اگه باور ندارید پس تا آخر ویدیو رو ببینید و آخر ویدیو از مامانش بپرسید. بچه‌ها این ضبط جدید ما از برند آتوتا هستش و قیمتش از این ماشین گرونتره. درست شنیدید. اولین 206 که قیمت ضبطش یعنی فقط ضبطش بدون بانت بدون اسپیکر از خود ماشین گرونتره و آتوتا اسپانسر این ویدیو هم شدن. دستشون درد نکنه. حالا بریم برای آنباکسینگ این ضبط. اول از همه ما این کارتونش رو باز کنیم. اوکی یه کارتون دیگه داخل کارتون داریم. کارتون تو کارتون شد خداییش. آقا تا دلتون میخواد اینجا کابل دارید. نگاه کنید کابل تلویزیون، کابل دیش ماهواره، کابل ضبط رادیو، هر کابلی که بخواید اینجا هست. بچه‌ها ایزو کانکتور داره. ایول یه ایزو کانکتور بی هم داره. فقط امیدوارم که کابلایی که داخلش هست به 206 ما بخوره. البته کلی کابل داره. یکیش به هر حال میخوره دیگه. ضبط آنتن هم داره. آخه خداییش بچه‌ها آنتن رو دیگه کسی استفاده نمیکنه. به خدا کی رادیو گوش میده؟ والا مخصوصا تو ایران. بچه‌ها بهتون قول میدم اگه این ضبط رو ببینید پشماتون میریزه. یعنی آماده باشید. دیگه اصلاح نرید. یعنی اصلاح نرید. اول اینو ببینید دیگه نیاز به اصلاح ندارید. اینم از ضبط ما. میدونم یه ذره بزرگه ولی خیلی خفنه. من عاشق ضبطای بزرگم. تازه ضبط رادیوی تسلای من از اینم بزرگتره. یعنی نمیدونم 18 یا 19 اینچه ولی این 10 اینچه و یه 10 اینچ خیلی خفنه. حالا ضبط آتوتا چه خاصیتایی داره؟ صفحه نمایش اولد با کیفیت بالا، پشتیبانی از اندروید و اپل کارپلی بیسیم، رم 8 گیگ، حافظه 128 گیگ، صدای قوی با تنظیمات حرفه‌ای، اینترنت 4G، شروع سریع و مهمتر از همه طراحی مدرن. قابلیتایی که این داره از ضبط تسلای منم بیشتره. بچه‌ها این ضبط الان ماشین برند کنووده و از این ضبطای خیلی قدیمیه. خب یعنی از ایناست که چی میگن میذاری تو جیبت که شب کسی ندزده. از این ضبطای مال 20 سال پیشه. ولی خب این ضبط اصلا به درد ما نمیخوره. بچه‌ها اولین کاری که من میکنم اینه که این ضبط در میاریم میندازیمش بیرون. آقا من تا الان ضبط ماشین بستم ولی آخرین باری که بستم روی میتسوبیشی کولت بوده. بعد اپل کارپلی داشت تازه اومده بود اپل کارپلی. بریم الان ضبط در بیاریم. الان دیگه کاری نداره و خدا رو شکر که یه ضبط قدیمی هم روی ماشین هست وگرنه تمام چی میگن کابل و اینا رو بعد از جدید میزدیم و این یه ذره میتونست کارو پیچیده کنه. این از این و اینم از این. خب بچه‌ها اینم از ضبط قدیمی ما و بچه‌ها نگاه کنید این ضبط قدیمی ها دو تا کابل داشت. این کابل آنتن بعد باشه اگه اشتباه نکنم و در کنار اون خدا رو شکر که سابقه قبلی ضبط روی ماشین سوار کرده بود. یعنی تمام این کابل مابلا از قبل آماده بودن و ما فقط یه دونه آداپتری که تو همین جعبه بود این برای هر ماشینی آداپتر داره. این آداپتر رو وصل کردیم به اینجا. الان این آداپتری که شما دیدید رو بعد وصل کنیم به این آخش به همین آسونی و آنتن رادیو من براش وصل نمی‌کنم چون به نظر من اصلا نیازی به آنتن رادیو نداره. الان نصب به نصب شد و باید کارم بکنه. بذارید من روشنش بکنم. بذار اصلا کلا ماشین رو روشن کنم. میترسم باتریش بخوابه ولی معمولا باید روشن شه الان. یس روشن شد. تعجب کردم گفتم چرا روشن نمیشه ولی نه خدا رو شکر روشن شد. خداییش خیلی باحاله. ایول سیستمش هم اندرویده و حتی این میاد با ماشینم وصل میشه. مثلا شما میتونید دوربین ماشین رو بهش وصل کنی. همه چیز ماشین رو میشه بهش وصل کرد. حتی سرعت هم بهت میگه اینجا. ولی خب ماشین ما قدیمیه یعنی رو ماشین ما جواب نیست. نمیدونم چرا برفاکن روشن کردم. آقا اول از همه من برم بهش یه اینترنت بدم ولی خیلی باحاله خیلی اشتیاقش رو دارم. اوکی خب بچا اینترنت هم دادیم بهش و تمام همه چیز داره. بیا یوتیوب و نتفلیکس و همه چیز داره. یعنی میتونم فیلم نگاه کنم رانندگی کنم. البته این دو تا کار با هم کار خوبی نیستن. خب آقا یه خبر بد. بچا کمپرسور این دستگاه خاموشه و اینو بعداً بعد بریم از بالا روشنش کنیم. الان مشکل اینه که این دوربینو باید خاموش کنم. حاجی انگار دارم میرم تو خونه درختی. خیلی باحاله. تمام شد رفت. اوکی این از قدم اول. قدم دوم بریم برای تعویض روغن. حالا روغن کجاست؟ تو صندوق عقب پراید. بریم بیاریمش. بچا تمام خطواتی که من برای این ماشین خریدم همش اینجا تو صندوق عقب پراید گذاشتم چون که 206 صندوق عقبش بسته نمیشد. این بعد فیلتر اینجور چیزا توش باشه. اینم از باتری ماشین. جونم این چیکار میکنه تو صندوق عقبت مگه؟ این حالا نه همینجوری گذاشتم باهاش ماشین رو لنگ میندازم. بچه‌ها مشکل دوم بقیه وسایل تو صندوق عقب ماشینه. همیشه بهتون توصیه میکنم قبل از اینکه بخواید همچین کاری انجام بدید وسایلاتون اول از صندوق عقب بیارید بیرون. نیفتم پایین یه وقت. واه یس بریم برای تعویض روغن و بقیه وسایل‌های این ماشین زیبا. لیتس گو. توی کارتون باتری از اینا گذاشتن که باتری در حین جابجایی ذره بهش وارد نشه. و چرا دارم باتری کوچیکیه؟ سنگینه چقدر.
بعد باتری رو توی آلمان که اینترنتی می‌خری اینجوری میارن میذارن دم در خونه‌تون. باتریشون هم دفترچه راهنما داره. از اون باتری دیگه دفترچه راهنما میخواد چیکار؟ آقا این از باتری. حالا بریم سراغ روغنش. بریم که روغنش رو عوض کنیم. اینم قبل از هر چیزی باید بذاریم زیرش که روغن مستقیم بیاد بریزه توی این. اول از همه ما ماشین یه ذره دیگه بریم بالا. رسیدیم به حل ماشین. امیدوارم فیلترش راحت در بیاد. پیش روغنش خوب. بچه‌ها خداییش من الان بار اول ما دارم روغن خالی می‌کنم. بزنی و اسید ماشین بریزه. ببین امکانش هست. آقا این باید برای روغنش باشه. این پیچ روغنش اینه. روش یه ذره روغن بود و مشکل بعدی اینه که از اینجا داره روغن میده ماشین. این فکر کنم روغن گیربکسشه. یکی اینجا یکی هم اینجا. اینم کلا خیسه. بچه‌ها شما تو کامنت ها بنویسید این دوتا مال کجاست؟ مال گیربکس و روغن کجاست؟ و فیلترش اینجاست. فیلتر بوش هم روش بوده ولی معلومه که خیلی قدیمیه. این دوتا آچارا هم که آوردیم هیچ کدوم به درد نمیخوره. یا خدا اصلا روغن انگار نداره. ای دهنشو ببین دستمو چیکار کرده. آجی گیان زدم. ببین اولش فکر کردم آره خیلی اصلا من روغن اینجوری تا حالا ندیده بودم. آقا خداییش این خیلی سیاه نیست. اوکی بزنیم روغن ماشین خالی شه. دیگه فکر کنم خالی شه. اصلا روغن هم نداشت. آره هیچی نداشت. خیلی کم داشت. ماشین بیش از 1 سال خوابیده بود. تمام این قسمت الان زنگ زده. جان روغن بچه این از پیچ روغنش. الان بریم سراغ خاک اومد تو دهنم. البته اگه زایه نشم نزایه شدم یه بار دیگه وایس بزن. بریم سراغ این سکانس کات بزنید. حالا بریم سراغ فیلتر روغنش. اینم کات بزنید. بچه‌ها خودتون شاهدید این ماشین زبون آدم حالیش نیست. فیلتر روغنشو واسه همین من این ذره با چکش میزنم. ببین الان اینم باز میشه مطمئنم. نگاه کن. یه ثانیه دیگه نگاه کن الان باز میشه. من برم یه آچار یه چیزی بیارم خیلی سفته. خب آقا ما بالاخره یه دونه آچار بزرگتر پیدا کردیم و بریم و با این کارو انجام بدیم. لیتس گو. آقا این اول از همه اینو بگیریم فشارش بدیم. یس. حال کرده چه راحت من اینو درآوردم. اوه اینو بیاریم ورتر. یه ذرم ریخت ولی رو من نریخت. بذاریم اینم خالی شه. بچا من از قبل یه پیچ و واشر جدیدم گرفتم برای پشت. یه دستمال ما بکشیم اینجا یه ذره تمیز بشه. بعد این پیچو بکنیم توش. این از پیچش. اوکی زیاد سفت هم نباید باشه. و تمام. روغن فیلترش هم داره خالی میشه ولی هنوز کامل خالی نشده. اینو بذاریم یه ذره دیگه خالی بشه و بعد اونم عوض کنیم. خب یه خبر بد بچا من اشتباه کردم و فیلتر روغن برای این ماشین عزیز و زیبایمون نخریدم. یعنی یادم رفته به جای فیلتر روغن چه میدونم این فیلتر رو من خریدم و اشتباه کردم متاسفانه. آقا من بهتون گفتم که امروز قراره این ماشین رو بهش برسیم ولی خب قول ندادم که این ماشین خیلی خوب بشه. یعنی همین که بعد از اینکه کار من تمام شد این ماشین دوباره استارت بخوره و راه بره به نظر من کافیه و دیگه شما بعد از من راضی باشید. و به همین دلیل الان من دارم فیلتر قدیمیشو روش سوار میکنم چون که این 206 ماشینیه که کمیابه. البته فیلترش فکر کنم که راحت گیر بیاد ولی در کل الان جایی رو نمیشناسم که بخوایم بریم و فیلتر بخریم. روغن ماشینم چند ماه دیگه قراره که عوضش کنیم. با تعویض روغن بعدی فیلترش هم عوض می‌کنیم. حالا که ماشین بالاست ما بریم تنظیم بادم انجام بدیم چون که بادای این ماشین هم واقعا 1.7 کمپرسور خاموشه. ما بریم کمپرسور رو روشن کنیم چون که تا کمپرسور روشن نباشه هیچ کاری نمیشه کرد. کمپرسور رو روشن کردیم. ببین باد میکنه ولی خیلی ضعیفه. بعد یه ذره وایسیم که کمپرسور شارژ بشه. بالاخره جک ما هم کار میکنه و ماشین میاد پایین. کاش از همون اول میدونستیم کمپرسور خاموشه. پوریا جان کاپوتش رو بزن بالا ببینم چیکار میکنه. اوکی یه فیلتر اینجا داریم. یه فیلتر هم داخل ماشین سمت شاگرد پایین بعد باشه که اونم عوض می‌کنیم. اول باتری رو عوض کنیم. خب بیا باتری رو عوض کنیم. راست میگی جام باز میشه. اینو زودتر بشنوم. اول بعد روغن بریزی برای استارت. بذار باتری رو عوض کنیم. بعد روغن هم بریزیم. بعدش بریم برای استارت. ما برای یه دونه آچار 10 می‌خوایم و همین. ببین خداییش حدس دیدی نگاه کن. به محض که پیچو دیدم خب حدس زدم آچار 10. من از بچگی موتور باز می‌کردم. منفی الان بازه و باتری رو بیاریم بالا. این باتری هم کوچیکه شما از فوم استفاده کردم. خب چی داریم اینجا؟ یه دونه باتری داریم که مال بوشه. تا حالا ندیده بودم مثلا برند بوش بیاد رو 206. بریم باتری جدید رو بزنیم سر جاش. یا راست و چپ. ببین خیلی حس خوبیه وقتی که یه قطعه جدید میذاری رو ماشین نه؟ ولی خداییش نسبت به این که مثلا آدم بره یه جایی انجام بده کیف این که خودت انجام بدی خیلی بیشتره، لذت بخش‌تره. واه چقدر روغن ماشین قدیمی بوده. بچه‌ها روی نوشته آخرین بار برج 11 2022 عوض شده.
الان ما سال 2025 یعنی 2 سال و نیمه که روغن ماشین عوض نشده و 134,000 تا رفته بوده که روغن عوض شده بوده. آخر ویدیو ما حتما کیلومتر ماشین رو نگاه می‌کنیم ببینیم که الان چقدر رفته. آقا بریم روغن رو بریزیم داخل موتور. فکر کنم حجم روغنش 1.7 1.8 باشه. اصلا من اطلاعی ندارم، من دارم حدس میزنم. الان بسته چون کمتر بریزی بهتره که زیاد بریزی. اوکی ببین کلا نگاه کن 1 لیتر ریختم. خب من میدونم دارم چیکار میکنم. نیم یه ذره بیشتر بریزیم و بس. دقیق 1.5 ریختیم. خب الان تمیزش کردم سیخو. فرو میکنیم به داخل. البته اگه بره تو از بس موتورش خشکه سیخم نمیره داخل. خیلی کم داره. اصلا نداره. کم که اصلا نداره. یه ذره روغن سوخته بود اونم سر راه بهش چسبیده بود. بذار ببینم چت جی پی تی ببینیم چت جی پی تی چی میگه. چت جی پی تی جان من یه 206 آلبالویی خوشگل خب دخترکش همونا دخترکش اشاره میکنم رینگ اسپورت ماشین تمیز ببین یه خط هم دورش نیست بعد روغنشو دارم عوض میکنم سال تولیدش هم 2004 چند لیتر روغن بعد بریزم تو موتورش مرسی عزیز دلم بیا دمت گرم که با ماشینت میرسی ببین تشکر کرد ازم بعد از ریختن 3.5 لیتر سعی کن تا روغن ته‌نشین شه 3.5 لیتر خب بگو بابا این 206 نیست دیگه من برم بانک بزنم براش اوکی روغنا ته‌نشین شدن الان یه تست بزنیم یه تست خوشگل آره بچه‌ها خودتون ببینید نگاه کنید تا اینجا روغن داریم دیگه اندازه است دیگه کافیه نه بیشتر از این خراب میشه نریزیم بهتره خب بچه‌ها اینم از تعویض روغن ماشینمون بذار باتری هم ببندم که باتری هم کلا تموم بشه بیا فیلتر داخلم عوض کنیم خب ماشینام باد بزنیم بعد بریم برای استارت شادم ببریمش بیرون اوکی اینم از فیلتر قدیمیش بچه‌ها خداییش تمیزه تفاوت می‌بینیم ببین یه ذره تمیزتره این نشونه اینه که ماشین از وقتی که روغنش عوض شده یا فیلترش عوض شده زیاد کار کرده یعنی همش خوابیده بوده خب حالا درب اینو ببندیم و تمام یس همونطوری یه استارت بزن بچه‌ها میخوام یه ذره ماشین روشن بشه بعد دوباره روغنش رو چک کنم ببینیم که کم و زیاد داره یا نه الان خوب شد نه ارور روغن که نمیده نه بچه همه چی شوکه اون چراغ دستیه خوبه با یه استارت روشن شد بچه‌ها ما دوباره بریم روغن ماشین رو چک کنیم روغنش اوکیه خداییش نگاه کن خب بچه‌ها ما ماشین یه ذره دیگه بیاریمش بالا بعد بریم سراغ فیلتر داخل ماشین کجاش داره دود میکنه موتورش این روغنا دارن داغ میشن دیگه خیلی طبیعیه روغنا که داغ میشن داخلش هم دود میکنن البته مطمئن نیستم این داخل کابین باشه آها اینجاست میبینیش یا داخل کابین پس نیست این وره بچه‌ها از این جلو که نگاه کنید معلومه آره این ولی عوض نشده بوده تفاوت رو می‌بینی چقدر کثیفه خداییش اینجا دیگه تفاوت رو می‌بینی فکر کنم یه ذره بزرگتر از اورجیناله بذار یه کاری بکنیم 206 مهرانم که ماشین باید همینجوری باشه بعد از کلش دود بزنه بیرون خب بچه‌ها الان پوریا ماشین رو خاموش کرد یه بار دیگه بریم که روغن ماشین رو کنترل کنیم البته یه ذره روغنش بریزه پایین یه کاری می‌کنیم بیا تایم رو از دست ندیم بیا تو این تایم ما فیلتر اونم عوض کردیم ولی زیاد راضی ازش نیستم چون که سمت کجش درست نمیرفت جا خب ولی میتونیم تو این تایم لاستیکای ماشین رو باد بزنیم بعدش روغنم ریختم پایین و بعد روغن رو تست کنیم خب لاستیک جلو چند 2 3 لاستیک جلو 2 3 2 3 میکنم بس لاستیک جلو 2 3 مطمئن خوبه 2.5 بعد باشه 2.5 بعد باشه بستگی به رینگه بعد اگه 4-5 نفر میشینن و خیلی سنگین و اینا 2.5 آقا هم جلو هم عقب بکنیم 2.5 کنجکاوم ببینم عقبش چند بوده عقبش 1.8 بوده 1.8 خداییش خیلی کمه 2 4 6 2.5 دوباره یک کار دیگه تمام شد و یک قدم به 206 رویایمون نزدیکتر شدیم الان بریم سراغ تنظیم روغنش بذار ببینم روغن داره به اندازه کافی آره الان رنگش هم اوکی شد تمام شد رفت میتونی بیاریش پایین خب بچه‌ها موتوری ماشین تمام شد الان دیگه کار دیگه نمونده فقط برف‌پاکن عقبش مونده بریم سراغ برف‌پاکن این برف‌پاکن کاملا شکسته ولی چجوری در میاد دستم خون اومد به نظر چطوری در میاد آها این باز میشه میبینید بچه‌ها خیلی کارا رو یا خیلی چیزا رو مثلا با مرور زمان یادم میره اینو قبلا عوض کرده بودم برای ماشین قدیمی ولی آخرین بار 10-11 سال پیش بود یادم رفته بود بعد خیلی وقتا یه کاری که انجام میدم در حین انجام دادن اون کار به یه راه حل میرسم همیشه شروع کنید در حینی که شروع میکنید به هر حال یه راه حل هم پیدا میکنید بیا بیرون برف‌پاکن قدیمی در نمیاد ما 2 تا راه حل داریم یا اینکه شیشه رو خورد میکنیم یا این برف‌پاکن رو در میاریم خب
آپدیت جدید آقا، ما زنگای دور این پیچ هم تمیز کردیم ولی متاسفانه این در نمیاد و الان به نتیجه دیگه رسیدیم. یعنی بعضی وقتا مثلا مشکل جلو راه آدم هست ولی خب حتما نباید اون مشکل حل بشه، بلکه آدم یه میومور باید پیدا کنه. الان کاری که ما میکنیم اینه که ما از این استفاده میکنیم چون که با اون قطعی که ما خریدیم 100% مثل همن، یعنی هیچ تفاوتی ندارن. بعد این برفاکن جدیدمونه، خب قبلی شکسته بود. خب ما دیگه از این استفاده نمیکنیم، از این استفاده میکنیم و خدمت کسایی که الان میگن این پیچیه، نگاه کنید بچه‌ها، اینا اصلا پیچی نیستن. خب یعنی این بعد مستقیم بیاد بیرون، ولی چون که فابریکه متاسفانه به همین راحتی نمیاد بیرون و فدای سرتون. این الان سوارش میکنیم و دیگه تمام و تمام. لیتس گو. خب همه کار این ماشین انجام شد، فقط میدونید چی مونده؟ چراغ. همین راهنما. اینو عوض کنیم دیگه تمامه. چی؟ کارواش. آره کارواش خودش خوب اومدی. کارواش خوبه. کارواش رو فردا انجام میدیم، کاری نداره. ای خدا راهنماش باید اوکی کنم. ولی این راهنمای قبلیش چجوری در میاد؟ بچه‌ها این جدیدی که ما گرفتیم اینجوریه. جونم. ماشین پورشه یه چراغ برداریم بذاریم. راست میگه. پوری ایده خیلی خوبی داره. خب بچه‌ها دوباره وقت این رسید که تمام تعمیرکارا بیان و به من فوش بدن و بگن که نه این اینجوری اشتباهه. ولی خب نمیدونم که اینجوری درسته. من خودم فکر کردم اینجوری در نمیاد ولی بعد دیدم نه در میاد. البته از اون ور بعد سعی می‌کردم. چقدر آسون. اصلا هیچ کاری نداشت. ببین خیلی این ایزی بود. آسون ترین مرحله همین بود. من گفتم الان در نمیاد، زنگ زده میشکنه، ولی خدایش آسون ترین کار همین بود. بعد من یه عادتی که دارم اینه که بعد از هر کاری سریع آچار اینا رو میذارم سر جاش. اصلا عادت همه. بگیرم مغزم داغون میشه. خب ما بریم یه چراغ برای این ماشین پیدا کنیم، بعدش برگردیم. خب بچه‌ها ما از یه لامبورگینی لامپ برداشتیم. الان داریم میذاریم روی 206 و این لامپ هم میخوای تست کنیم اول قبل اینکه بس. ببین من اینجوری نبینا. این من شغل دوم مکانیکی بوده. شغل سوم تعمیر جت بوده. بیا ایزی. بچه‌ها راهنمای ماشینم عوض کردیم. الان اون درم بزنم ببینم کار میکنه. اینم از این و بچه‌ها لامپمون هم از اینجا برداشتیم ما. مارک بنز روشه. ما لامپا رو استفاده کردیم برای 206. آقا اول از همه من چک کنم ببینم کیلومتر ماشین رو چنده. آقا شما شاهدید. نگاه کنید 150200. ما روی 150000 روغنشو عوض کردیم و الان من بعد اینو توی موتورش بنویسم. ما روغن 3.5 لیتر اضافه کردیم روی 150000 کیلومتر. بعد روغن بعدی باید 160000 کیلومتر عوض شه. اینم از امضاش MK پروداکشن. اوکی همون پوری ماشینمون تموم شد، آماده برای دور زدن. پوریا اشتیاق همین لحظه رو داشت، فقط منتظر بود تمام شه یه دور بزنیم. ما بالاخره به آرزوت رسیدی. برو نشکار بکن. میگم گیربکسش ایراد داره، صدا گیربکسش ایراد خیلی بد میره جا. بعد بیرون نریا، پلاک نداره. بچه‌ها ماشین هنوز معاینه فنی و پلاک نداره. بیرون باهاش نمیتونیم بریم. آقا ولی خداییش خیلی از این خوشحالم که همه چیش کار میکنه الان. ببین باتری نداشتیم ماشین، ما به زور اینو آوردیم. یا اول خدایا ما رو نکشه این پوریا خوبه. بچه‌ها یه صحنه تاریخی، یه 206 کنار یه لامبورگینی اوروس، یه دونه آدی RS Q8 و یه دونه جی کلاس. بعد از 206 مون دودم داره میزنه بیرون. درت بخوره به لامبورگینی 206 رو بعد بذار خودت هم بعد بذاریم و بریم. اینم از 206 ما و قدم بعدی معاینه فنیشه. معاینه فنیشو بعد بگیریم و بعد قراره که کلی کارا باش انجام بدیم. میدونی قراره باش کار کنیم؟ قراره فضا. نه، قراره باش بریم انگلیس. لیتس گو. پایه‌ای؟ پایه. با 206 از آلمان بریم انگلیس. بیش از 1000 کیلومتر. چی بشه پس؟ بعد با کشتی هم بعد ببریمش. انگلیس جزیره است. این 206 تو عمرش فکر نکنم. بچه‌ها کامنت ها رو برسونید به 2000 تا. ما این ویدیو رو براتون میگیریم. قول میدم. لیتس گو. لیتس گو.